از نیکسان در خدمتتونم. امروز با اسکو اومدیم کافه کوچولویی که ما پیداش کردیم، نگرش داشتیم و الان شیر خشک میخوره. خیلی کوچولویه هنوز. خواهیم ببینیم بعد واکسنش دیگه تصمیم بگیریم برای خودمون نگهش داریم یا نه کمی بزرگ بشه جون بگیره. اسکو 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 خیلی کوچولو هنوز شیر میخوره. شیر خشک میدیم بهش. اسکو اسکو اینجا بیا، بیا این طرف. اسکو نوام اسمشو گذاشته اسکورت، ما بهش میگیم اسکو. اسکو اسکو بیا اینجا. اسکو بیا اینجا، بیا ببینمت. بیا بیا اینجا، بیا بیا اسکو بیا. بودو بیا اینجا. خوابشم میاد، میخواد بخوابه. اسکو بخواب بخواب، کاری نداریم. برو برو. آیلین جون هم اومده امروز به ما کمک کنه. امروز یکم هوا خنکه، هوا خوبه. خب بریم دنبال کارا. فعلا خدا نگهدار.